سلام، امروز با ادامه آموزش سری قبل در خدمتتونم. ما شلوار الگوی کشیش رو انجام دادیم، برشش رو زدیم، زیپش رو دوختیم. حالا امروز میخوایم شلوار رو کامل کنیم. ژینوس هستم، به سری آموزش‌های 0 تا 100 خیاطی به روش مولر من خوش اومدید. بریم که این آموزش رو با هم دیگه ببینیم. خب توی سری قبل ما زیپ شلوار رو دوختیم، خطای عطورم انداختیم، پنسای شلوارم دوخته شد. حالا تو این قسمت میخوایم قسمت‌های دیگه‌ش رو وصل کنیم. ببینید شلوار به همین حالتی که از روی قرار داده شده، ما قسمت‌های دیگه‌ش رو به این حالت، این قسمت‌های پشت رو طوری میذاریم روش، این قسمت رو قرار میگیره و درزای داخل پا دوخته میشه. یک دونه پشت یه دونه جلو به هم وصل میشه به این حالت. این سمت هم همینطور، فقط درزای داخل پا. حالا بریم که این درزای داخل رو بدوزیم و اتو کنیم، درزش رو باز کنیم، اتو کنیم، بعد قسمت بعدیش. خب درزای داخل پا رو اینجا من دوختم و اتو کردم. ببینیم به این حالت این دوتا درز داخل پا دوخته شد. حالا اینجا دقیقاً این مقداری که اینجا میذاریم با اینجا میذاریم باید با این دو طرف به اندازه هم باشه که وقتی شما اینجا میخوایم فاقو بدوزین دقیقاً این دوتا روی هم بیفتن، یکی بالاتر و یکی پایینتر نباشه. دقیقاً این دوتا درز بیفتن صاف روی هم دیگه و اینجا رو یک سره چرخ میکنیم، یعنی از این فاق جلو میدوزیم تا فاق پشت کامل تا بالا میاد. به این حالت از فاق جلو اینطوری دوخته میشه، این دوتا درزای داخل پا روی هم دوخته میشه تا بالا فاق پشت. اینم میدوزیم و اتو بکنیم. خب ببینین اینا رو من یه سنجاق زدم به خاطر اینکه این دوتا درز کامل باید روی هم دیگه بیفته، یعنی اگه اندازه هاشو مساوی دوخته باشین دقیقاً روی هم میفته و این سمت، ببینین به این سمت وقتی ما نگاه میکنیم دقیقاً این دوتا خط روبروی هم دیگه قرار بگیره. اگر اینو مساوی نندازی یک میاد اینور یک میاد اونور، بعد موقع دوختم ممکنه کشته بشه، چون معمولا زیر چرخ اون سمت رو، مثلا چرخ‌های معمولی چرخ رو، قسمت رو یه مقدار میکشه به سمت جلو و قسمت پشت یه مقدار جمع میشه. به خاطر همین این دوتا رو قشنگ روی هم یه سنجاق بزنن. لای چند تا سنجاق من تا بالا زدم، اگرم دوست داشتین میتونین کوک بزنین که دقیقاً اینا تطبیق داشته باشه و شلوارتون از رو ظاهر زیبایی داشته باشه. خب ببینید درزای فاق من دوختم، باز کردم، اتو کردم. حالا میمونه درزای پهلو. برای درزای پهلو هم همینطور که این درزا رو روی هم دیگه میذاریم، یک دونه جلو یه دونه پشت رو روی هم دیگه قرار که گرفت. اگر که شما میخواین پروف کنیم میتونین کوک بزنیم بعدم پروف کنیم. منم میخوام پروف کنم، به خاطر همین سردوزم نزدم که بعد از پروف کردن و دوختن این قسمت پهلو رو سردوز بزنم. برای اینکه دقیقاً هم روی هم دیگه بزنیم یه سری یه خطوط راهنما، یعنی خط زانو رو ما علامت زده بودیم. ببینین اینجا یک کوچیک باز درزش، اینجا و اینجا هم مال جلو و پشت رو دقیقاً رو هم دیگه میذاریم که به یک اندازه باشه و دقیقاً بدونیم که درست قرار گرفته. این پایینم اینطوری کوک میزنید و چرخ میکنید، اتو میشه. بعدش کمرش باید وصل بشه. کمرم من قبلا گفته بودم طبق همون آموزشی که گذاشته بودم برای کمر دامن یا کمر شلوار، لینکش هم این بالا میذارم اگر خواستین. کمر شلوارم از روی همون عین همون کمر دامن فرقی نمیکنه. انجام بدین، پایینش هم تو بزنید و شلوار رو تموم کنید. حالا من اینو تموم میکنم و به شما نشون میدم. خب ببینین این شلوار من دوختم تموم شد. حالا بعدش یه اتوی خیلی کامل میخواد، پاییناش هم دوخته شده. درزای پهلو فقط درز پشتش یه مقدار توی قسمت پشت بعد از پروف یه مقدار اضافه داشت که من اینو اول گرفتم بعد از کوک زدن، بعدن کمر رو بهش دوختم. خیلی از شلوارهای مردونه هم هست که این مقدار اضافه رو اینجا میذارن، یعنی اگر دقت کرده باشین یه مقدار اینجا رو پهن میگیرن که اگر خواسته باشین کمر شلوار رو باز کنین از اینجا باز میکنین. بعد کاری که میکنن داخل کمرم همون مقدار، یعنی اینجای کمر رو یک درز میدن، خود کمر تیکه کمر رو یک درز میدن، یه مقدار اضافه هم توی این درز میذارن. وقتی که شما از اینجا باز کنین میتونین اینجا رو هم باز کنین و اون مقدار اضافه رو
به کمر بدین و احتیاج نیست که دیگه جلوها و زیپ دست بخوره. برای قسمت روی کمرم، برای شلوار خیلی وقتا اون مقدار اضافه‌ای که من توی اون دوخت کمر گفتم که معمولا به سمت زیر میذاریم، برای شلوار معمولا زیر رو لب به لب میذارن و قسمت رو یه مقدار اضافه میدن، حتی یه مقدار 2 سانتی هم از این بیشتر، ولی من چون دیگه نمیخواستم کمرم به خاطر 1 یا 2 سانت اضافه تر تیکه بخوره دیگه اونو ندادم و همین حدود 1 سانت و نیم 2 سانت اضافه تر هست. حالا بهتون نشون بدم تو شلوار مردونه، ببینیم به این حالت یه مقدار اضافه تر میدن اینطوری و این میاد رو با این بسته میشه. حالا معمولا یه غزن اینجا میخوره، یه دونه دکمه هم اینجا میخوره و کامل کیپ میشه. برای شلوار، حالا برای این شلوار من یه دونه دکمه دادم، میتونین باز به این قسمت هم یه غزن بدین. اینم به این حالت. خب شلوار کامل شد. شلوار مباحث زیادی داره، از مدل‌های مختلف، ایرادهای زیادی که ممکنه توش به وجود بیاد. ما در آینده هم پست‌های زیادی راجع به شلوار خواهیم گذاشت. اگر مشکلی یا سوالی داشتین حتما کامنت بذارین. خوشحال میشم که بتونم جوابتون رو بدم. ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید.